اگه من غمگین باشم خروجی کارم شاعرانه میشه. فهمیدم. اگه غمگین نباشم خروجی کارم یه پروسه‌ای میشه که مثلا میتونیم الان بذاریم بگیم اینجا شروع میکنیم به اینجا میرسیم. به کورنر امیر مهرانی خوش اومدید. امیر رو خیلیا با مربی داتای آر میشناسن. وبلاگی با عقبه 15-16 ساله که کمک میکرد آدم‌ها توسعه فردی رو تجربه کنن. در واقع تو مشکل تو آوردی پیش من، ولی من برای راهکار دادن به تو وابستم. شاید بتونیم بگیم امیر مهرانی مشاور توسعه فردی و سازمانیه. امروز امیر به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد این صحبت کنیم که توی کارش به عنوان یک مشاور چطوری داره به فرایندهای خلاقه میرسه. شیوه ارتباط تو با آدم هاست که باعث میشه پروژه تو به ثمر برسه. به عنوان یک مشاور برای ورود به پروژه و مسئله باید چه کار کنه؟ مسئله از اینجا شروع میشه که من میگم بدیهیه که باید اینجوری باشه. تمام حرف من از اول اینه که بدیهی نیست. چطوری به بقیه کمک کنه تا راه حل رو خودشون پیدا کنن؟ این که من در تنهایی خودم به سوال برسم خیلی پروسه سخت و تقریبا نشدنی. در مورد فضای سوم، جایی که آدم میتونه خلاق‌ترین حالت ممکن خودش بشه گپ زدیم. فضاهای مختلفی که ما درش هستیم و اینکه چطور رفتارهای ما رو شکل میدن کلاً موضوع جالبیه برای من. در مورد هویت‌های مختلفی که هر کدوم از ما با هم داریم. یا ببین حسین، من تاریخچه‌ام، تو تاریخچه‌ای. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذابه، با من و امیر مهرانی همراه باشید. مگر اینکه ما تلاش کنیم که تو به من بگی چی داری تجربه میکنی و من به تو بگم چی دارم برداشت میکنم. هی آزمون و خطا پیش بره تا با هم برسیم به توازن. من یعنی گفتگو. آمارای ما نشون میده حدود 60% از کسایی که دارن ما رو میبینن یا میشنون پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال نکردن. ازتون میخوام این کار رو انجام بدید، چرا که به ما کمک میکنه تا بتونیم رشد بیشتر و سریعتری داشته باشیم و به اهداف خودمون برسیم. همین میدونی کوزی کورنرت چه موقع فعال میشه؟ چی کار میکنی که خلاق‌تر میشی؟ وسط کافه. یعنی چی؟ کافه‌ای که یه ذره شلوغن، من اگه یه میز تکی توش پیدا کنم معمولاً تمرکزم میره بالا و به چیزهای مختلفی رو میتونم به هم بدوزم یا وصل کنم. صدای محیطه یا مثلا حضور اون آدم ها داره بهت کمک میکنه؟ خیلی راستش بهش فکر نکردم چیه، ولی برای من میشه این پررنگ شده که مثلا من تو دفتر خودم اونقدر با اینکه چیدمان و ترکیبش جوریه که بتونم تمرکز کنم و فکر کنم، ولی اونقدر اون اتفاق نمیفته. یه بودش شاید واقعا فضای فیزیکیه، یعنی انگار مثلا من تو دفتر خودم میدونم که تنها نیستم و وصلم یا در ارتباطم با آدم‌های دیگه که بیرون اتاق من نشستن و حالا باید یه موضوعی رو با هم چک کنیم. ولی تو کافه با اینکه آدما وجود دارن ولی من با اونا در ارتباط نیستم و یه جور تنهایی. الان که به توضیح دادم انگار یه جور تنهاییه، یعنی من احتیاج دارم توی فضای تنهایی برم، ولی این تنهایی به معنی فیزیکالی دورم خلوت باشه و هیچ کس نباشه نیست. خب الان یه سوالی برای من پیش میاد. میری کافه بعد میخوای خلوت کنی که فکر کنی، گوشیتم از دسترس خارج میکنی؟ از دسترس خارج نمی کنم، چون از قبل کلن چندین ساله که من یه جوری انگار رفتم جلو که موبایلم خیلی زنگ نخوره یا خیلی نوتیفیکیشن نده. ما با فضا گره میخوریم. خب همونطوری که تو با فضای خونه گره میخوری، یعنی خونه تو جهان فکری تو یه معنی داره، دفترت یا محل کارت یه معنی داره. به قول معمارا یه فضای سوم وجود داره معمولا در فضای شهری که یه معنی دیگه داره و فضای سوم خونه نیست و محل کارت هم نیست. واقعا یه فضای سومه که تو یه تجربه متفاوتی از این دوتا موقعیت رو توش به دست میاری. به نوعی انگار کافه برای من فضای سومه، ولی یه اصل موضوعی که میخوام بگم اینه که
احتمالا وقتی من توی دفترم هستم اونجا در ذهن من یا در اون جهان فکری من لینک شده به پیگیری کردن کارها، پیش بردن پروژه ها، پاسخ دادن به یه سری آدم دیگه، ریویو کردن کار بقیه و اونجا برای من لینک نشده به اینکه این جاییه که من باید بشینم و فکر کنم و اگه میخوام فکر کنم و به یه چیزی رو روش عمیق بشم من به یه فضای سوم احتیاج دارم و اینجوری میشه که مثلا احتمالاً کافه میشه فضای سوم یا بعضی وقتا مثلا توی خونه اگه کتابم بخوام بخونم و اون کتاب درگیرم قراره بکنه، یعنی یه موقع هست مثلا یه رمان داری میخونی یه داستان داری میخونی و با جریان قصه پیش میری، ولی یه موقع هست من یه کتابی رو میخونم که بخشی از اون پروسه تحقیقمه یا اون پژوهشیه که درگیرش هستم. برای اون یه دونه مبل که توی جایی از خونه است که من رو اون وقتی میشینم بهتر با کتاب درگیر میشم، ولی اگه مثلا رو اون کاناپه‌ای که جلو تلویزیون بشینم نمیتونم متمرکز باشم. یا نوره اگر که مثلا کلا تو محیط برای من این شکلی تمام خونه روشن باشه یا محیط تمامش روشن باشه من نمیتونم متمرکز باشم، یه نور نقطه‌ای برام بیشتر کار میکنه. من یادم یه صحبتی سالها پیش روی وبلاگت انجام داده بودی در مورد عملکرد مغز و داشتی میگفتی که مغز هی میره سمت ساده سازی فراینده، هی خودش رو عادت میده به اینکه توی فلان موقعیت چطوری کار کنه. برای همین اگر شما برید سمت اینکه عادت سازی براش کنید، ریچوال سازی کنید، خیلی راحت‌تر و سریع‌تر میتونید به خروجیایی که میخواید برسید. فکر میکنی این فراینده، چون الان داشتی توضیح میدادی توی ذهن من این مدلیه که دفتر کارم باید این تسکا رو انجام بدم، توی خونه روی اون مبل خاص باید کتابم رو بخونم، فکر میکنی مرتبطه به این؟ ببین حتما مرتبطه. حالا احتمالاً اینو مثلا نوروساینتیستا بخوان در موردش صحبت بکنن یه سری دلایل میارن، اما من از جنس عادت یا تعامل با فضا، چون حالا این موضوع برای شخص من خیلی جذابه، کلا فضاهای مختلفی که ما درش هستیم و اینکه چطور رفتارهای ما رو شکل میدن کلا موضوع جالبیه برای من. کافه های با مدل‌های مختلف، مثلا باز برای من کافه‌ای که خیلی مثلا فضای یه ذره میره به فضای لاکچری، من نمیتونم اونجا اصلا کاری بکنم. یه کافه‌ای باید باشه که یادم یه بار توی سمت سعادت آباد یه کافه‌ای ته یه کوچه‌ای پیدا کردم که کلاً هم 3 تا صندلی داشت، هیچی هم مشتری نداشت و من از ساعت فکر میکنم 1 ظهر تا 6 و 7 بعد از ظهر نشستم اونجا کار کردم. قشنگ پیدا کردی خلوتگاه رو. دقیقاً از منظر فضا وقتی بهش نگاه میکنم حرفی که تو میگی رو تاییدش میکنم، میگم من به فضاها ما یه جور وابستگی پیدا میکنیم و اون وابستگی یه تعریفاییه که حالا ما از فضا میگیریم یا ما به اون فضا به معنی اسپیس ما به اون فضا میدیم و بنابراین اتفاقی که میفته همین میشه دیگه. برای من معنی میشه که اونجا جای یه کاری کردن. یه ذره تو طبیعت انسان هم نگاه کنیم همینطوریه دیگه. ما مثلا تو خونه هامون هم رفتیم یه جاهایی درست کردیم، یه چیزی گذاشتیم بالا گفتیم اینجا حمومه، تو باید اینجا و اونجا یه سوراخه مثلا اونجا بعد متوجه شدم. آره. یه کاربری‌های مختلف نسبت میدیم به چیزی برای اینکه خودمون راحت‌تر باشیم. دقیقاً. اونجا تخت میشه اتاق خواب، اینجا میشه مثلا حالا قدیم‌تر میگفتم مهمون خونه مثلا. این از کجا داره میاد این تفکره؟ چون ما الان متمرکزیم روی این که موقع کار کردن، موقع فکر کردن، موقعی که میخواد امیر مهرانی بره سمت این که یک سری راه حل‌هایی رو تولید کنه، توسعه بده، داره این کارا رو انجام میده. یه پیش زمینه‌ای داشته، یه داستانی پشتش داشته که الان این شده. یه وقتی میای مرور میکنی با خودت میبینی از قدیم این حالت رو داشتی. الان گذشته رو که مرور میکنم ببین من کلا همیشه انگار آدمی بودم با ارتباطات محدود، یعنی من تو دسته آدمایی که ممکنه خیلی‌ها رو بشناسم و خیلی‌ها منو بشناسن ولی در ارتباط روزمرم ارتباط ها محدوده، یعنی اینطوری نیستش که مثلا بگم من خیلی آدم شلوغیم، خیلی مثلا پر رفت آمدم و یه جوری
تنهایی همیشه وجود داشته. یعنی من الان کودکی هم نگاه میکنم همیشه یه تنهایی وجود داشته. شاید جلسه تراپی شده ولی شاید یه تصویری یادم افتاد. من مثلا وقتی بچه بودم من جزو اون دسته بچه‌ای بودم که پدر مادرم کارمند بودن و صبح میرفتن و شب میومدن و واقعیتش اینجوری بود. من باید یه سری بازی اختراع میکردم که بتونم خودمو سرگرم کنم تا حالا پدر مادرم برسن خونه و بازی اختراع میکردم دیگه. حالا با فضای اون موقع مثلا فوتبال اگه میخواستم بازی کنم مثلا یه مبل اونور خونه میشد یه دروازه، یه مبل میشد اینور دروازه. یه بار من از این ور مثلا یه تیمی بودم که به اون حمله میکردم، یه بار اون از اون ور تیمی میشد که حمله میکردم، بعد میزدم گل میشد نمیشد، بعد جدول درست میکردم مثلا جام جهانی بود کی مثلا قهرمان بشه، ولی بازیگرش خودم بودم. به نظر میاد انگار این یه جوری در تاریخچه من بوده، این جدا شدن از روابط و دیگران، و انگار در تاریخچه من اون موقعیت تنهایی یه جایی بوده که تو باید یه کاری میکردی، یه چیزی خلق میکردی. و بنابراین اگر من الان توی موقعیت از جنس ارتباط تو موقعیت شلوغی باشم احتمالاً نمیتونم این کارا رو انجام بدم، یعنی اون تفکر رو نمیتونم انجام بدم. یه چیز جالبتر بهت بگم، آخر هفته میریم خونه مادر همسرم و اونجا یه خونه حیاطدار قدیمی بزرگ و مثلا تارا دخترم میتونه اونجا خیلی راحت بازی کنه و معمولا اینجوریه که پنجشنبه میریم جمعه برمیگردیم. توی اتاقی که مال همسرم بوده برای مریم بوده یه میز کوچیکه، یه میز تحریره که مال خودش بوده مثلا مال زمان مدرسش. اونجا هم یه لوکیشنیه که من بسیار زیاد خوب فکر میکنم. چی داره؟ جدا شدن از همین ارتباطای روزمره، در این حالی که مثلا من میدونم که تارا یا مریم یا من اگر باهاشون کاری داشته باشم در دسترسم، ولی یه سکنجه که من میتونم یه دونه چراغ این شارژی ها بذارم با مثلا نور کم، نور اثباتی هم که گفتی برای خودت. یه دونه یه چیز خریدم انقدر یه شارژی ها میذارم همونجا پورتابل با خودم میبرم و من میتونم بشینم اونجا ساعتها در واقع حالا فکر کنم، بنویسم و مطالعه بکنم. و اتفاق جالبی که الان میبینم افتاده اینه که مثلا تارا که الان 4 سالشه اونم همین معنی رو گرفته. یعنی اونجا میز باباست که میریم خونه مامان جون، بابا میشینه اونجا کارشو میکنه و اگه من با کار دارم میام اونجا مثلا میگم بابا الان میشه کار نکنی بریم بازی کنیم، میگم آره مثلا میتونیم بریم بازی کنیم و بعد دوباره من میتونم باهاش بازی کنم دوباره برگردم اونجا. انگار همینه دیگه، ما این لوکیشن ها رو هی بهش معنی میدیم و برای من پترنش همین شلوغی و جدا شدنه. وقت چه اتفاقی توی سرت داره میفته؟ حالا فضا رو، محیط بیرونیه رو امن کردی برای خودت برای اینکه بتونی متمرکز بشی روی کارت. از درون چه اتفاقی رو داری تجربه میکنی؟ بیا برای خودت یه کیسیو که توی کار مثلا پیش اومده تصور کن، یادآوری کن. به این مثلا میخواستی به عنوان خب یه مشاور فلان مسئله سازمان رو براشون راه حل تولید کنی، بعد رفتی خلوته رو ایجاد کردی بر خودت. حالا داری به چی فکر میکنی؟ از کجا شروع میکنی؟ خیلی بستگی داره به موضوع. به قول تو یه موقعی هست که من باید مثلا یه راهکاری برای یه مسئله پیدا بکنم درباره یکی از مشتری‌ها و یه وقتایی هست که من دارم در مورد یک مفهومی مطالعه میکنم یا دارم کار میکنم برای اینکه مثلا در موردش بنویسم یا در موردش یه ورکشاپی باید برگزار بکنم یا حالا به هر شکلی به یه خروجی باید برسه. و بعضی وقتام این نوشته ها برای من فرم داستان، روایت و جستار پیدا میکنه که اونا معمولا موقع‌هایی که به لحاظ روحی غمگینم. یعنی من کار سنگینه رو موقعی که غمگینی میتونی؟ اگه من غمگین باشم خروجی کارم شاعرانه میشه. فهمیدم. اگه غمگین نباشم خروجی کارم یه پروسه‌ای میشه که مثلا میتونیم الان بذاریم بگیم اینجا شروع میکنیم به اینجا میرسیم. یعنی غمگین که باشی عقب‌تر و درونی‌تر داری با موضوع مواجه میشی
و اونطوری حالت بیرونی و ماشینی و کاری میشه. دقیقا. خیلی جالبه. آره، مرحله اولش برای من اتصال به موضوعه. خب یعنی من مثال بزنم، الان مثلا یکی از بحث‌های اصلی که من درگیرش هستم گفتگو کردن و خود ماهیت و پدیده گفتگو چیزی فراتر از تکنیک. یعنی وقتی ما در مورد گفتگو صحبت میکنیم، همین دیالوگی که امروز من و تو داریم ناشی از تاریخچه‌مونه و این تاریخچه درش روابطی بوده که از گذشته درش بودیم، سکوت‌هایی بوده که تجربه کردیم و همه اینا. و خب وقتی تو در مورد موضوع گفتگو میخوای مثلا فکر کنی، حرف بزنی، بنویسی، این از جنبه جامعه شناسی قابل تحلیل، از جنبه روانشناسی قابل تحلیل، از جنبه فلسفه قابل تحلیل و قابل نگاه کردنه. مثلا تو این موضوع جذابیتش برای من اینه که تلاقی اینا با هم چی میشه. یعنی اگه تو خیلی روانشناسانه برخورد کنی با موضوع گفتگو و بیا آدمی رو بهش مثلا کمک کنی بهتر حرف بزنه، یه جور برخورد میکنی. از سمت فلسفه یه جور برخورد میکنی، از سمت جامعه شناسی اصلا موضوع یه جور دیگه میشه. برای من جذابه که تلاقی اینا چی میشه. خب من برای اینکه بتونم برم تو این فضا، مرحله اولش انگار اتصاله. یعنی یه جوری قلابات رو باید به موضوع وصل بکنی. قلابا رو معمولاً با یه چیزی که اینسپایریشناله میشه شروع کرد. یعنی ممکنه مثلا برم تو یوتیوب بچرخم، مثلا یه ویدیوی مرتبطی ببینم، یه مثلا سخنرانی مرتبطی پیدا بکنم که حالا شاید یه وقته یه پادکست برای من کمتر، بعض وقتی یه چیزی رو میخونم و اونا استارت در واقع وارد شدن من به اون فضای فکری رو میزنه. حالا یه بخشایش هم هست که من از قبل درگیرش بودم دیگه. مثلا من باید یه کتابی رو بخونم که مثلا 500 صفحه است و اینو باید برسونم به یه جایی که از توش بتونم اون مفهومی که خودم میخوام بسازم. اونجاها من وصلم به موضوع. و اگر قرار باشه چیزی بنویسم، یه ذره فضا رو مثلا نوشتن از جنس ساید هنرش، یعنی تو بنویسی مثلا نوشته های مارگاریت دوراس رو مثلا بعضی وقتا میرم میخونم، نه رماناشو بلکه دست نوشته هاشو، یا مثلا اورهان پاموک برام جالبه، دست نوشته هاشو میخونم و اونا حس نوشتن رو بیدار میکنن. مثلا بنویسی اینجوریه برای من. چقدر جالب که داری دقیق آدرس میدی. یعنی نشون دهنده اینه که با آزمون و خطا سعی کردی پیدا کنی که چطوری از درون ارتباط تو از بیرون قطع کنی، از درونم خودت رو بندازی توی داستانی که میخوای بهش برسی. اصلا رابطه فعالیت تو به عنوان مشاور توسعه کسب و کار با خلاقیت چیه؟ کسی که به قول خودت مکالمه باید براش اهمیت بالایی داشته باشه، ارتباطات براش اهمیت بالایی داشته باشه، خلاق باشه. یه سطح ماجرا اینجاییه که تو مثلا با هر سازمانی که روبرو میشی یه سری مسائل رو میارن. حالا کار من عمدتاً میره به سمت روابط انسانی. نشاید من کمتر در ساید بیزینس و بیزینس مدل خیلی شاید تخصص من نیست. کار من اینه که چجوری آدما با هم کار کنن که به اون نتیجه برسن، به اون نتیجه‌ای که تو سازمانشون تعریف شده برسن. ولی فارغ از این که حالا تو در لایه بیزینس کار میکنی یا در لایه آدما، اصل ماجرا اینجاست که با یک مجموعه از مسائل روبرویی که باید بتونی براش یه سولوشنی پیدا بکنی. خب همین پیدا کردن سولوشن، سازمان یک با سازمان دو یکی نیستن، چون آدما متفاوتن، چون نوع سرویسش متفاوته، چون نوع مشتریش متفاوته. بنابراین تو نمیتونی بگی که من این چیزی که اینجا پیاده کردم تمپلیتش میکنم میبرم میذارم یه جای دیگه. به نظرم این نشدنیه و این مسیریه که تو دنیا البته خیلی رفته. مثلا الگوهای تدوین استراتژی به وقتی مثلا تو قدیم‌تر نگاه می‌کردین یه تمپلیت همین رو برمی‌دارن میگن خب این شرکت ما اینجوری استراتژی تدوین می‌کنیم، پس میریم تو شرکت بعدی هم همینجوری تدوین می‌کنیم، در صورتی که الزاما این اتفاق به نظر من نمی‌افته. پس یه لایه داستان اینه که تو در پیدا کردن راهکار احتمالاً چیزهای مختلفی رو باید ورودی‌های مختلفی داشته باشی، بخشیش از بدنه سازمانه، بخشیش از مثلا بنچمارک‌ها یا کیسایی که مثلا تو در جاهای دیگه می‌بینی و بعد به یه خطی برسی برای اینکه ببینیم مسئله‌ای که الان باش روبریم و چجوری باید حل کنیم. اما یه لایه دیگه داره که معمولاً این دیده نمیشه، حداقل در کار من پررنگه.
اون لایه بداهه پردازیه. بداهه تو جلسات یا بداهه بله. برای راه حلا؟ خیلی وقتا از جنس کار من تو جلساتی هم با گروهی از آدما که دارن از منظر خودشون مجموعه‌ای از مسائل رو مطرح میکنن و تو اونجا فرصت نداری که بگی خب یه دقیقه دیگه کسی صحبت نکنه، من برم فکر کنم برگردم ببینم چه راه حلی باید داشته باشم. اساساً اینجا یه مشکل دیگه هم پیش میاد. راه حلی که من برم بهش فکر کنم و برای آدم‌های دیگه بیارم شانس اجرا نداره، چون راه حل اونا نیست، اون راه حل منه. خودشون بکشی بیرون راه حل. بداهه پردازی اینجاییه که من بتونم بفهمم، بشنوم این آدم نیازش رو داره چطور مطرح میکنه و هدایتش بکنم برای اینکه بتونه نیازش رو تبدیل کنه به یک امکان یا به یه راهکار. چطوری این بداهه گویی، بداهه پردازی رو داری انجام میدی؟ یه تعریف اگه بخوام باش بدم، هماهنگی در واقع تو با موقعیته. خب و این هماهنگی تو با موقعیت از جایی میاد که تو این پیشفرض رو نداری که چیزهایی که من میدونم و تجربیاتی که از گذشته دارم درست ترین چیزهای ممکنه. یعنی تو به عنوان متخصص وارد اون جلسه ها نباید بشی، چون به عنوان متخصص اگه وارد اون جلسه بشی به عنوان چی میشی په؟ شاید کلمش تحصیلگره، ولی تحصیلگرم الزاما نیست، نمیدونم، من براش اسم راستش ندارم. کنجکاو؟ مشاهده‌گر شاید. یه بخشیش مشاهده‌گریه، یه بخشیش هدایت، مثلا طرح پرسشه. ولی تو اگه به عنوان متخصص وارد اون جلسه بشی و فرض کن که مثلا 2 تا گروه از 2 تا دپارتمان نشستن و سر یک مسئله‌ای دارن با هم چالش میکنن، تو به عنوان نفر سوم به عنوان متخصص میخوای وارد بشی، در واقع کاری که میکنی اینه که میگی تو اشتباه میگی، تو اشتباه میگی، به اینی که من میگم توجه بکنی. اونا چی کار میکنن؟ میگن خب از کجا فکر میکنی تو از بیرون اومدی مثلا میتونی به ما نسخه بدی؟ مجادله از خودشون میاد رو من. خب حالا من باید وایسم نظرم رو ثابت کنم. هدف چی بوده؟ هدف این بوده که یه مسئله رو حل کنیم. هدف این نبوده که با هم بحث کنیم بگیم کی بیشتر میفهمه. خیلی وقتا قضیه عوض میشه، بنابراین من نباید به عنوان متخصص وارد بشه. اصلا داره از یه منظری به مسئله ورود میکنی که یادآوریش این جنسیه که آقا گیر بازی قدرته نیفتا که من رفتم راه حل و دادم، من میرم راه حلی که خودشون میدونن و براشون پیدا میکنم. راستش قضیه از اینجا نگاه میکنیم خیلی ساده است، خودشون میدونن باید چی کار کنن، ولی جرأت دیدنشو ندارن. نه، درگیر اینن که میافتن تو همین بازیه که مثلا من درست‌تر میگم یا تو درست‌تر میگی، هم تو درست میگی هم تو درست میگی. صورت مسئله چیه؟ کاری که باید انجام بشه چیه؟ و وقتی توجه از اون حوزه‌ای که من درست میگم یا تو درست میگی برمی‌داریم میذاریم رو کاری که باید انجام بشه و کاری که مهمه انجام بشه، کاره رو میبری زیر اون اسپاتلایت. آره دقیقاً، آره همینه دیگه، دقیقاً شبیه تو این چراغ رو میندازی اینجا میگی این نبود، چرا این بود؟ خب حالا اون کی درست میگه کی غلط میگه مهمه؟ میگن نه مهم نیست. میگم خب پس بریم راجع به حرف بزنیم. خب چجوری گارداشون رو میاری پایین؟ چجوری کمک میکنی تا بتونن حرف همدیگه رو بشنون؟ چون خب ما جلسات زیادی رفتیم دیگه، هممون تجربهشو داشتیم و میبینیم که آدما به جای اینکه به همدیگه گوش بدن دارن به این فکر میکنن که الان در جواب این جمله چی رو بگم، اصلا قطع میکنن، یعنی ارتباطه رو کامل میبرن. تو چجوری این قضیه رو داری مدیریت میکنی؟ از سلام احوال پرسی اولم، حتی از نوع پوششم. من خیلی دوست دارم کچلوار کراوات بپوشم و کراواتم بزنم، ولی حالا به صورت شخصی این روتین مثلا زندگی من نیست. هر از گاهی دوست میگم اینجوری لباس بپوشیم باحاله، خب ولی روتین زندگیم نیست چون کار سختی هم هست. خب ولی مثلا فرض کن که من یه جوری لباس بپوشم که پوششم نسبت به اون فضا نشون بده که من از شما بالاترم. گارد یک رو ایجاد کردم، از کلماتی استفاده بکنم که در
سلام و احوال پرسی و همون مراحل اولیه از کلماتی استفاده بکنم که به تو نشون بدم که من خیلی آدم وزین و مثلا با مطالعه و با دانشی هستم. لحن و تون صدام رو جوری تنظیم بکنم که اینو به تو القا بکنم. مدل نگاه کردنم رو به شیوهی در واقع به تو رو نگاه بکنم که بهت بگم اینجوری حواست به من باشه. خب تو همین قدم‌های اولیه من توجه تمام اون افراد رو از مسئله‌ای که باید حل کنن برداشتم گذاشتم رو خودم. نگران این نمیشی من جدی دیگه نگیرن اگر نیام خودم رو یک جای دیگه ای از جمع قرار بدم؟ معمولا کاری که من میکنم اینه که دغدغه هاشون رو میگم نیازتون نسبت به این موضوع چیه. این که ببین طبیعتا مثلا تو کار من اینجوری نیستش که مثلا فرض کن توی سازمان یه چالشی بوده بعد یهو امیر مهرانی بیاد وسط اون جلسه بشه. این اتفاق نمیفته. معمولا یه پروسه‌ای داره. بخشی از این پروسه رو ما تو جلسه‌های فردی با آدما میبریم جلو. یعنی مثلا یه گپ و گفتای فردی که قبلش یه مقداری فضای ذهنیشون آماده بشه. بعضی وقتا تو مقدمه اون کار یعنی شروع میکنی اول تک تک با اون آدم ها یه رابطه ای رو میسازی. بعد حالا یه فضایی داری، یه جلسه ای داری که دو طرف مثلا نشستن هر کدوم راحت تر بدون و دعوت میشن به این جلسات. یعنی قرار مثلا منم حضور داشته باشم، پروسه دعوت اینجا پروسه مهمیه. چون من اگه به تو بگم که الان ما یه مشکلی داریم در مورد طراحی این لیوان، باید پاشی بیایی در مورد این صحبت بکنیم. و مثلا منم یه مشاورم که تخصصم طراحی لیوانه، باید بیای اینجا صحبت. کیه اصلا با من اینجوری حرف میزنه؟ میدونی اصلا دیالوگای ذهنی آدم عوض میشه. ولی اگه ما با هم گپ بزنیم مثلا میگم با حال این مثلا چه طراحی جالبی داره و اینا، آره مثلا شرکت شما صحبت کرده بود که مقداری روی اینا چیز کنیم، ولی خیلی دوست دارم تو بهم بگی که چی کار می‌کردین و ولیو تو رو در اون مجموعه من باید ببینم. چون فرصت دیده شدن و شنیده شدن رو بهش بدی. همینطوره. ببین حالا در نقش مشاور، یعنی خیلی اگه بخوایم فوکوس بشیم رو مشاور، یه وقتایی ورود مشاور به سازمان‌ها معنیش برای اعضای اون سازمان اینه که شماها نتونستین یه کاری رو بکنین، من یکی آوردم که بهتون بگه چی کار باید بکنین یا دیکته کنه. و راستش من خودم میذارم، چون من خودم اینور بودم دیگه. مثلا اینور بودم یکی میومد میگفت من مشاور فلانم، از این به بعد اینجوری با این فرآیند باید کار کنیم. چی میگه؟ این به نظرم تجربه خوشایندی نیستش دیگه. یعنی من اگه خیلی خودخواهانم بخوام نگاه کنم که بگم به یه دلیلی من باید با اون سازمان مثلا یه قراردادی داشته باشم کار بکنم، خیلی خودخواهانم باید بخوام نگاه بکنم، درستش اینه که اون کاری که اونجا ارزشمند انجام شده رو ببینم. بنابراین آره این پروسه ها اینجوریه، دعوت توش مهمه، اون ارتباط اولیه رو شکل دادن مهمه، متخصص نبودن به نظرم خیلی زیاد مهمه. هیدر میگی که یه بخش اعظمه این که تو به یه راه حل خلاقه برسی توی حالا حوزه کاری خودت اینه که اول بتونی از خودت با تمام تجربیاتت فاصله بگیری، اون منیت و خودخواهی و خودبرتربینیه رو بذاری کنار، بری کنار آدم ها قرار بگیری، خودت رو همسطح اونا بکنی و اجازه بدی خود اونها بیان دست تو رو بگیرن، تاتی تاتی کنی باهاشون تو مسیری که باید پیش بری. تازه اینجا میرسیم به جایی که بگی آها مسئله رو فهمیدم، مشکل رو فهمیدم، موضوع رو فهمیدم. به این اشاره داشتی که من نمیام از زاویه خودم بهشون راه حل بدم، من کمکشون میکنم که خودشون راه حلی که میدونن درسته رو به نتیجه برسن، ببینن، بپذیرن. چطوری این کار رو انجام میدی؟ این مرحله اینجوری میشه که عملا یه گفتگویی شکل گرفته. خب و توی این گفتگو یعنی ما در مورد مسئله مقداری شفاف شدیم و بعد حالا یه گفتگویی شکل گرفته درباره این که چی کار باید بکنیم. باز اینا خیلی بستگی داره به جلسه، کانتکستش، موضوعش خیلی بستگی داره. ولی مثلا تو تعداد بالا وقتی فرض کن
تعداد بالا که میگم مثلا فرض کن ما با یه صورت مسئله روبرویم که حدود 50-60 نفر رو درگیر میکنه. معمولا این جلسات طراحی میشه و ساختار میگیره، یعنی ما ساختار گفتگو کردن این طراحی جلسه‌ای که 50-60 نفر بله تاثیرگذارن توش. آره ببین ما مثلا شرایطی رو داریم که مثلا از منظر فرهنگ اگه نگاه بکنیم میخوایم یه رفتاری در اون سازمان تغییر بکنیم یا یه رفتار آسیب زننده‌ای وجود داره، فرض کنین اون سازمان خیلی در ارتباط مشتری داره برخورد خوبی نداره، یعنی مشتری‌ها ناراضی‌ان به عنوان مثال. خب تو نمیتونی بگی که فقط اون کسایی که مثلا ساید پاسخگویی‌ان باید تلفن خوب جواب بدن که مشتری راضی بشه. این یه زنجیره است، یعنی تجربه مشتری اگه ناخوشاینده از زمان پاسخگویی هست در پروسه فروش اون تجربه شکل گرفته، در تجربه‌ای که استفاده از اون محصول یا خدمت داره این ماجرا شکل گرفته. همه اینا تاثیرگذارن تو این پروسه. بنابراین ذینفعای این کار یه واحد و یه مدیر نیست. و تو وقتی در لایه فرهنگ و رفتار به خصوص صحبت میکنی، چون اگه بخوای صرفاً در مورد یه فرایند صحبت بکنی، فرایند معمولاً کارش ساده تره. حالا فرایند سازمانی میگم دیگه که میگه یک این کارو بکنیم، دو اون کارو بکنیم، سه این کارو. یه دستورالعملی براش توسعه میدی و میگی بعد اینطوری برید. آره. حالا اونجا دیگه باید آدما رو توجیه کنی، باشون حرف بزنی که اون فرآیند رو اجرا کنه. ولی اینا مسائل پیچیده نیست. در واقع اینا مسائل ساید تکنولوژی بیشتر، نه تکنولوژی منظورم الزاما سافت‌ور یا نرم افزار یا اپلیکیشن نیست. لیوان برای ما یه تکنولوژی، برای انسان یه چیز اون چیزی که ما ساختیم که ازش استفاده کنیم تکنولوژی. اما یه بعد دیگه این مسائل اجتماعی، سوسیولوژیکاله. و وقتی تو در مورد فرهنگ و در مورد مثلا رفتار صحبت میکنی، اینا ابعاد اجتماعی پیدا میکنی. یعنی سازمان رو به عنوان اجتماع اگه نگاه بکنیم، یک رفتارهایی درش غالبه. مثل اینکه مثلا فرض کن ما تو فرهنگ ایرانی مثلا تعارف داریم. در چارچوب در مرزهای ایران تعارف یک چیز طریق، یعنی الان ما هر جای ایران بگیم تعارف همه میدونن، ولی همینو بریم مثلا در یکی از کشورهای اسکاندیناوی بگیم تعارف، اون برش چیزی وجود نمیفهمه اینو دیگه، اصلا توضیح دادنش هم حتی سخته به اون آدم. بنابراین تو وقتی در مورد رفتار صحبت میکنی، در مورد فرهنگ صحبت میکنی، ذینفعاش زیاده و تو اینو با دستور نمیتونی حلش کنی. نمیتونی بگی از فردا همه این کار رو بکنید. حتی یه وقتی اداشو در میارن آدما. ما حالا این مدل دستوری رو کلا تو جامعه زیاد میبینیم دیگه، مثلا این گونه باید باشد، قانون این است، یا 100% باید همه اینجوری باشن. اوکی، اگه میخوایی نمیدونم موفق بشی باید این کار بکنی. اینا در نمیاد. بنابراین تو ذینفعات زیاد میشن. ممکنه 50 نفر، 60 نفر، 100 نفر درگیر باشن بس به ابعاد اون سازمان. و برای اینکه اینا بتونن با هم حرف بزنن، تو 100 نفر رو در یک سالن بذاری که با هم حرف بزنن، نشدنیه. مگر اینکه ساختارهای گفتگو کردن تعریف بکنی. و ساختارهای گفتگو کردن درباره اینه که ما چطور، شبیه دم و بازدمه، چطوری از هم دور شیم، به شکل مثلا موضوعی صحبت بکنیم و چطوری دوباره به هم نزدیک شیم و جمع‌بندی بکنیم بدون اینکه درگیر اون بازی، حالا به نوعی تو گفتی درگیر بازی قدرت بشیم، یا بدون اینکه درگیر این بشیم که کی درست میگه. پس یه فضای امنی میخوایم که ساختارمند میتونیم حرف بزنیم، دیدگاهامون رو بگیم و نتیجه بگیریم. حالا این که گفتی چه جوری سولوشن در میاد، از این ساختارا در میاد. خب و باز بسته به نوع جلسات، اگه مثلا خود من به عنوان بخشی اون جلسه حضور داشته باشم، اینجا یه امکان دیگه هم وجود داره دیگه. تو میتونی پیشنهاد بدی. یعنی من میتونم بگم این مسئله که شما میگین رو مثلا من 2 جای دیگه دیدم، یا من در موردش اگه اینجوری نگاش کنیم چی؟ میدونی تو هم بخشی از اون جلسه ای دیگه تو اینجا نیستی، بقیه اینجا هم لولیم، همه توی یه دایره نشستیم و تو میتونی نظر تو بگی و اون نظر میتونه مورد پذیرش قرار نگیره و هیچ اشکالی هم نداره. ولی میرسیم به فضایی که میتونیم دیدگاه ها رو بگیم، نقدش بکنیم، یه چیزایش رو بپذیریم، یه چیزایش رو نپذیریم، ولی یه چیزی از تهش، یعنی یه قدمی تهش مشخص میشه معمولا. اگه اینطوری بخوایم ببینیم که اساس کار روی دیالوگ و مکالمه داره پیش میره،
توی پروژه‌های تک نفره خودت داری چجوری با مسئله روبرو میشی؟ منظورت از پروژه تک نفره چیه؟ ببین الان ما داریم در مورد مثلا مشکلی حرف میزنیم توی یه سازمان که 10 تا نظر مختلف میخواد بیاد طرح بشه و بعد به یه نتیجه‌ای و یه خروجی خلاق برسه. گاهی اوقات این مدل نیست دیگه. گاهی اوقات اینطوریه که تو باید تک نفره نظره رو داشته باشی. مثلا خودت یه مشکلی رو داری، برای مثلا یک شخص مدیر عامل اون مشکل رو داره، اون تکی باید به جواب برسه. اون موقع چی؟ یه نکته‌ای وجود داره. ما تعریفمون رو بیایم از تکی بودن یا حالا این چیزایی که مثلا فریلنس بودن، سولو بودن، از اینا اگه نگاه بکنیم هیچ کدوم از اینا به این معنی نیست که ما در ارتباط نیستیم. و از نظر من همه اینا در دیالوگ داره شکل میگیره. حالا این دیالوگ به این معنی نیستش که حتما من و تو بشینیم اینجا با هم حرف بزنیم، ولی مجموعی از روابط و گفتگوها رسیده به این نقطه‌ای که یه مسئله‌ای وجود داره. حالا فرض کن من الان باید برم بشینم فکر کنم در مورد یه مشکلی که یه مدیر عاملی مثلا گفته من الان این گرفتاری رو دارم. واقعیتش اینه که اونجا هم دیالوگه. یعنی من باید اول نیاز اونو درک کنم، دغدغه‌شو بفهمم، یه کیس برات مطرح بکنم. چند سال پیش یه شرکتی من گفتش که ما میخوایم شما برامون کلاس سخنرانی بذارین. بعد من گفتم که دمتون گرم مرسی، ولی به من چه ارتباطی داره؟ من اصلا کار من نیستش که این. نه ما سخنرانی شما، یه سخنرانی از شما دیدیم خیلی خوب بوده، اگه میشه شما. گفتم باشه، اینکه من اونجا مثلا تو یه دونه سخنرانی من دیدی خوب بوده، ولی معنیش این نیستش که پس من میتونم این کار رو انجام. مثلا اینا رو راستش بلد نیستم. حالا اینا اصرار کردن که حالا یه دونه بعد اینجوری برعکس شده میشه، ما باید اصرار کنیم مثلا تو رو خدا یه قرارداد به ما بدین. الان برعکس داستان. خلاصه من آخرش فهمیدم که گفتن ما مثلا یه مدیر عامل داریم، نمقداری توی جلسات وقتی میخواد صحبت کنه مسئله داره و فکر میکنیم سراغ کسای دیگه هم رفتیم، ولی اونا خیلی انگار میخوان تکنیکال و خیلی مثلا فنی با موضوع برخورد. ما فکر میکنیم شما میتونی کمک کنی، حالا یکی دو جلسه برو اینا بریم دیگه. حالا چرا تا صفر نگیر دیگه، برو ببینیم چی میشه. من کجا داشتم فکر میکردم اون چالشاشو میگفت، یه بخشی از ذهن من درگیر این بود که خب مثلا یه ریسورسایی بهش بدم، مثلا این تیک تاک رو ببین، مثلا بیا این سخنرانی رو با هم ببینیم، این برو فیلم مثلا کینگز اسپیچ رو ببین تو این لایه ها که اینه یه ذره مثلا. اصل اتفاق توی نقطه ای افتاد که من ازش پرسیدم که ببین حالا ما الان تمام این سخنرانی مثلا بهش میگفتم جلسه تو ضبط کن، اونایی که مشکلی نداره با هم بشنویم ضبط کن، بیا دوباره با هم گوش کنیم مثلا. در واقع این آدم تو جلسه دچار استرس میشد. خب و اگه می‌خواستیم بریم سراغ تکنیک سخنرانی مسئلهش حل نمیشد. یه روزی تو جلسه بهش گفتم فرض کن 1 سال گذشته از الان، خب تو همه بچه‌ها رو یعنی کل شرکت رو جمع کردی تو سالن فلان، تعدادتون هم که ماشاءالله زیاده، و تو داری صحبت می‌کنی میگه تو 1 سال گذشته ما این دستاورد رو داشتیم، این اتفاق افتاده اون اتفاق افتاده. فرض کن سخنرانی قراره 1 رو 20 دقیقه در مورد این موضوع صحبت کنی، چی میگی؟ گفت خب من مشکلم همینه، من الان انقدر مسئله اینجا دارم که باید مثلا ساید فروشم این کارو بکنم، ساید تولیدم این کارو بکنم، ساید نمیدونم مثلا پشتیبانی مشتریانم باید این کارو بکنم که الان اگه به من بگی 1 سال بعد اصلا با شرایطی که الان دارم من دیدی ندارم، بعد اونجا به من خیلی استرس میده. اگه بخوام واقعا من بخوام برم جلو بچه‌ها و بگم که خب ما مثلا کار خاصی نکردیم و انگار من نتونستم مثلا این شرکت رو هدایت بکنم به سمت اینکه نتیجه بده، یعنی صورت مسئله کلا عوض شد. این یه سری دیالوگای ذهنی داشت. این همون چیزیه که میگه همه چی گفتگو است. آره تو ذهن خودش یه سری نکات داشت که رو نشده بود تا اون موقع. دقیقاً همینه و میخوام بگم اون جایی که تو حتی به من میگی اون جایی که تو خودت باید بری تنهایی فکر کنی، میگم خب میرم تو اون کافه فکر میکنم، ولی اگه موضوع سولوشن دادن من بدون تو نمیتونم راهکار بدم.
در واقع تو مشکل تو آوردی پیش من، ولی من برای راهکار دادن به تو وابستم. نمیتونم مستقل از تو فکر کنم و اگر من مستقل از تو فکر کنم اون راهکار تو نیست. خودتو میذاری جای طرف مقابل فکر میکنی؟ یا با توجه به شناختی که پیدا کردی، ارتباطی که ساختی، قصه هایی که شنیدی، نقاط حالا داری به هم وصل میکنی؟ حتما تجربه توش اثر گذاره. یعنی تو وقتی قصه های آدم ها رو یا قصه های بیشتری از آدم های بیشتری میشنوی، حتما درکت از موقعیت ها میره بالا. خب حالا اون چیزی که بهش میگیم همدلی. ولی من به این اعتقاد ندارم که من میتونم خودم بذارم جای تو. یعنی این که میگم اعتقاد ندارم، واقعیتش اینه که نمیتونم بذارم جای تو، چون برمیگردم به تلاش نمی‌کنی بذاری؟ نمیتونی ولی تلاش که میتونی بکنی. نکتم اینجاست، برمیگردم به موضوع هویت. تو یه آدمی هستی با یک هویتی اینجا. خب من الان هویتم در همین لحظه، در جایی که ما داریم با هم صحبت میکنیم، مهمان برنامه توه و تو اون بخشی از هویت منو در موردش داری پرسش میکنی که در واقع ساید حرفه‌ایم داره دیده میشه. ولی من هویت‌های دیگه هم دارم، چون اگه از اینجا برم بیرون، برم خونه، من هویتم پدره، من هویتم همسره و هویت نقش من رو عوض میکنه. و اگه برم خونه پدر مادرم، هویتم فرزنده و نقشم عوض میشه. و این برعکس چیزی که ممکنه فکر کنیم که ما یک هویت داریم یا میخوایم یه هویت داشته باشیم، با یه خط خودمون رو تعریف کنیم و خیالمون در زندگی راحت باشه. ما چندین هویت داریم و نقش‌های متفاوتی در یک روز، نقش‌های متفاوتی میگیریم در واقع بر اساس هویت‌هایی که ساخته میشیم و هویت‌ها رو یا ما اصطلاحاً اداپتش میکنیم، یعنی میگیریم، یا به همون داده میشه. مثلا تو الان بری توی شرکتی کار کنی، بهت بگم مدیر این بخشی، لیبلش رو بهت دادن و من میرم بیرون مثلا و به عنوان یه شهروند، خیلی شهروند قانون مداریم، اینو من میگیرمش، اینو کسی به هم نداده. حالا این داستان هویت رو داشته باش. این که من میگم من نمیتونم با تو همدلی کنم، به خاطر اینه که من دارم با بخشی از هویت تو حرف میزنم. حالا تو مدیر عامل یه شرکتی، من دارم با هویت مدیر عاملی تو صحبت میکنم. خب اونم تو اون موضوع خاص شد، اونم در اون موضوع خاص. ولی تو چندین هویت داری و چندین هویتت در هم تنیدن. درسته که من اینجا مهمون برنامه تو هم و تو با من به عنوان یه مشاور داری صحبت میکنید، در عین حال من پدرم هستم. اینجا این بخش از هویت من پررنگ تره. الان پدر بودنم کم رنگ تره. اگه موضوع صحبت رو عوض کنیم، مهمون روبروی تو تبدیل میشه به پدر. خب یعنی ما میتونیم انتخاب کنیم کدوم بخش، کدوم هویت رو بیاریم بالا. حالا این چیزی که من از خودم میگم و مثلا هم مثال سوالی که تو پرسیدی که خب همین اون کافه چرا اینجوری شده، میگم ببین حسین، من تاریخچم، تو تاریخچه‌ای. مهم نیست که تو 20 سالته یا من 40 سالمه، 44 سالمه. من 44 سال تاریخچم، تو 37 سال تاریخچه‌ای. یه آدم دیگه 20 سالشه، 20 سال تاریخچه است. یه آدم دیگه 70 سالشه، 70 سال تاریخچه است. و در تاریخچه خودش یه در هم تنیدگی عظیم و عمیقی از مجموعه روابط، مجموعه گفتمان‌هایی که درش بوده و همه اینا تفاسیری رو شکل داده، پیش‌فرض‌هایی رو درست کرده که در نهایت وقتی من یه موضوع رو باهاش روبرو میشم و میگم که مثلا من الان یه مسئله‌ای دارم، این مسئله در تاریخ من امتداد داره. پس من چجوری میتونم با تو همدلی کنم وقتی ما تاریخمون یکی نیست؟ و اساسا من نمیتونم جای تو باشم، یا در واقع همدلی میتونم باهات بکنم ولی من از زاویه تو نمیتونم مسئله رو ببینم. مگه اینکه من تلاش کنم بهت نشون بدم. آفرین، تلاش کنیم که تو به من بگی چی داری تجربه میکنی و من به تو بگم چی دارم برداشت میکنم. آها،
هی آزمون و خطا پیش بره تا با هم برسیم به توازن. من یعنی گفتگو. و یه چیز جالبی تو صحبتات ذهن من درگیر خودش کرد. این بحث هویت که داری میگی، من احساسم این بود که تو آدم‌ها رو در مواجهه با مسئله میبری میچرخونی تو هویت‌های مختلفشون قرار میدی که ببینی چه بخشاییه. چون داشتی میگفتی این هویت‌ها هم در هم تنیده است. اینطوری نیست که تفکیک شده باشه. یک سری دیالوگای ذهنی که داره، حسایی که نسبت به مسئله داره، ممکنه از یه نقش دیگه‌ای وارد این نقش شده باشه. این تداخل هویت‌ها یه وقتایی یعنی میتونه ما اینا رو مطلقاً خوب یا بد نمیبینیم. خب میگم تداخل یا تضاد یا گره‌گاه‌های هویتی وجود داره در نهایت. ولی بعضی از هویت‌ها رو باقی هویت‌ها غالب میتونه بشه. خب حالا هم یه لای صحبتتون گفته من الان پدرم، خب، و تعریفم از پدر بودن ناشی از اون تاریخچه‌ای که دارم. اون تاریخچه توش چیه؟ یه چیزایی رو از پدرم دیدم که بهش گفتم این کارا رو نباید میکرده، یه چیزایی رو گفتم دیده، حالا یا من شبیه پدرم یا متضاد پدرم هم یه چیزی دیگه، یه تعریفی رسیدم. خب فرض کن تعریف امروز من اینه که بچم مال منه، من مالک بچمم. فرض کن من به این تعریف رسیدم. پس هویت پدر بودنم با مالک، الان این حرف من ممکن اصلا عجیب باشه، واقعا من مالک بچم نیستم. ولی اگه من همچین تعریفی داشته باشم، میام تو محیط کار و فرض کن به عنوان مدیر عامل پرسنلمو میبینم و میگم من مالک اینام. از منظر مالک بودن، یعنی وقتی هویت تو از این جنس پررنگ میشه، یعنی یه هویتی غالب میشه و تو هویت پدر بودن تو میاری تو سازمان یا مادر بودن تو. مادرم همینجوریه، این فرقی نمیکنه اصلا این هویت. و هویت مدیر بودن تو میبری تو خونه. یعنی من فقط اون تایی میدم الان یه حواسم میرم مفتش. آره. که از اون ورم ممکنه بیاد. دقیقاً. یعنی بکن نکن. آفری. برو فلان کار دستوری. و معنیش این میشه دیگه من همه چی رو بهتر از تو میفهمم. پس من مالک شماهام و من بیشتر میفهمم و من به شما میگم خوب یعنی چی و شما این مدلی که من میگم باید باشید. یه اسم ظریفی داره بهش میگن دیکتاتوری، ولی کاری ندارم. ولی میدونی مسئله اینه که اینجا خلاقیت رو تو میکشی، نوآوری رو میکشی، چون الان داری به آدم میگی که شما نباید فکر کنی. و یاد یه ماجرای دیگه هم افتادم، فکر کنم این خاطره خیلی به برنامه تو بخوره. یه روز دیگه یه جای دیگه به من زنگ زدن، گفتن بیاین یه جلسه ما با هم داشته باشیم، ما اینجا مشکل خلاقیت داریم در سازمان. خب باز من اینجوریم که به من حالا من خودم آخه یه وقتی کنجکاو میشم، بذار بریم ببینیم چی میگن. رفتم جلسه و اون آقایی که معاون منابع انسانی اون شرکت بود گفتش که ما یه ورکشاپ خلاقیت میخوایم بذاریم برای مدیرانمون. گفتم که خیلی خوبه، چرا، دلیلش چیه، یعنی چه نیازی باعث شده که؟ گفتن به خاطر اینکه توی شرح شغل مدیرای ما هست که اینا باید سالی یه ایده رو شناسایی کنن و تبدیلش کنن به یک بیزینس یونیت که بعد مستقل بشن. گفتم اینا دم شما گرم، چرا باحال. الان چرا این کارو نمیکنن؟ هیچ اسپیری نداشتن؟ نه، گفتش که وقت نمیذارن. گفتم خب کلاس خلاقیت چجوری قراره به وقت گذاشتنشون کمک کنه؟ و گفتش که به نظرم شما صلاحیت برگزاری این کارگاه ندارین. گفتم بله قطعا صلاحیتش ندارم، ولی من نفهمیدم مسئله تو رو این چجوری حل میکنه. خودش داره تو صحبتش میگه وقت نمیکنم ولی خلاقیت براشون مثلا حالا خیلی تاکیدم، مثلا فرض کن حالا یه اسامی دارم، ما تیریز میخوایم داشته باشیم. خب خیلی باحاله، بله، ولی تو مسئله چیه؟ وقت نمیذارن یه چیز دیگه است. تو به من بگی مثلا آب بخور و لیوان آبم بذاری جلو، میگه تو باید هر روز مثلا روزی 8 لیوان آب بخوری. خب بعد میگه که خب امیر توجه نمیکنه و آب نمیخوره، بریم لیوانشو گنده تر کنیم، بریم یه ورکشاپ بذاریم که نه دیگه، این احتمالاً یه مسئله دیگه وجود داره.
امیر فکر میکنی نگاه کردن به یک موضوع در نقش‌های مختلف از زوایای مختلف، چون باعث میشه دیالوگ‌های مختلف توی ذهن ما شکل بگیره، کمکمون کنه به اینکه فرایند خلاقمون رو بهتر و خاص‌تر و در مسیرتر پیش ببریم؟ خیلی موافقم. یعنی حتما اینجوری هست 100%. یه تجربه خیلی فوق‌العاده‌ای که یه زمانی برای من اتفاق افتاد و خیلی اتفاقی هم اتفاق افتاد. من اینو حالا تو جای مختلف گفتم، فکر کنم تو اون تدم که با هم اون موقع چیز داشتیم، تو اون سخنرانی هم بود. من یه خیلی اتفاقی رفتم سر یه کلاس بازیگری سال 82 اینا بود. یکی از تمرینایی که استادمون بهمون میداد میگه شما برای اینکه به نقشا نزدیک بشین، فرض کن تو قراره نقش مثلا یه آدمی رو داشته باشی که مثلا یه مادری، یه پدری، یه پیرمردی، یه معتادی، یه نمیدونم آدم دیوونه‌ای. تو برای اینکه بفهمی یه آدم مثلا کسی که میره خرید میکنه چی کار میکنه، تو باید بشینی و اونو تماشا کنی. و این عادت تماشاگر کردن از تمرین اون شروع شد. کلاس اون موقع تو دانشگاه تهران بود. ما میمدیم مثلا تو میدون انقلاب نشستیم تماشا میکردیم و این تبدیل شد به یه جور مرض انگار برای من که هی بشینم بعضی وقتا هنوزم هست، بعضی وقتا مثلا همون تو اون کافه ها اینا اینجوری یه آدمی نگاه میکنه، من میگم اوه الان شاکی میشه، میاد چرا انقدر نگاه میکنی؟ من قشنگ محو مثلا کارهای ریز اون آدمم، انگار این عادت مونده. تو اگه میخوای یه چیز رو تحلیل کنی و براش یه خروجی بدی، این خیلی وابسته است به اینکه چه ورودی باید دریافت میکنی دیگه. خیلی مثال ساده بزنم، مثلا یه حجم زیادی محتوا در مثلا جایی مثل اینستاگرام داره تولید میشه، نه تو ایران، تو همه دنیا. یه بخش عمده‌ای از این محتواها در مورد اینجوریه: اگه مثلا الان با همسرت مشکل داری، بیا 3 تا کارو بهت بگم که خب من اگه ورودیم فقط یه همچین جایی باشه، خب دارم میگم محدوده تحلیلم هم تو همین اندازه است، اندازه ورودیمه دیگه. اگه میخوام قدرت تحلیل بیشتری داشته باشم، باید ورودیامو بیشتر بکنم و یه بخش عمده ورودیای ما مشاهده است، مشاهده گر بودنه، مشاهده حتی همون مسائلی که هر روز باهاش درگیریم. حالا به لحاظ تکنیکی این یه چیزیه که اتنوگرافی هم بهش میگن، یعنی تو از طریق مشاهده رفتار رو درک میکنی و چرایی رفتار رو درک میکنی. ولی در سطح حالا فردی هم میخوام بگم مشاهده و بعد پشتبندش مشاهده سورس اصلی سواله. یعنی من باید ببینم که بعد بگم چرا این شکلیه و بعد در موردش بیام گفتگو کنم که تعمیق کنم مسئله‌ای که باهاش درگیرم. و اگه چشامو ببندم احتمالاً درگیر رفتار متعصبانه میشم و تعصب ممکنه ما بعدش ما به ازای تصویری داشته باشیم. مثلا تعصب مثلا تو فرهنگ خودمون تعصب با نسبت به ناموسم تعصب دارم، مثلا یکی میگیری میدونی مثلا ناموس من اینجوری باهاش برخورد میکنیم. ولی تعصب در اصل یعنی دیدگاه هم و دانسته هم تمام و کماله و من درستم و تو نسبت به من همیشه غلطی. لطفی که به خودمون میتونیم بکنیم اینه که مشاهده است در قدم اول که به ما میتونه بگه که من یه امکانم و تو یه امکانی، من یه دیدگاهم و تو یه دیدگاهی. چون مثلا این گردون ممکنه مثلا من فرض کن اگه یه آدمی باشم که باقی گردو داشته باشم، احتمالا اینا رو برمی‌دارم لای دستم میشکنم، مثلا همونجا میخورم. خب و تو مثلا آره با این ظرفه مثلا اینو میذاری اینجا خیلی شیک میزنی، مثلا این گردو آدم شکسته میشه. خب کدوم درسته؟ مهم نیست، جفتش درسته. مهم اینه که من میبینم اینجوری هم میشه. خب و تو هم میبینی اینجوری هم میشه. بعد از مشاهده است که سوال شکل میگیره به نظر من. یعنی میتونیم بگیم که یکی از کارهایی هم که تو فرآیند خلاقیت انجام میدی، کمک میکنی آدما اون هویت‌های مختلف خودشون رو پیدا کنن،
بعد با سوال کردن میبری سمتی که خودشون هویتشون رو شروع کنن دیدن و بعد تحلیل کردن و بعد چه کار کنن؟ بعد بیاد سوال رو بپرسه یا تو سوالی میپرسی که جهت میدی به مدل نگاهشون. این که من در تنهایی خودم به سوال برسم خیلی پروسه سخت و تقریبا نشدنیه. یعنی ما هر کدوم مستقل از روابط اگر که بخوایم فقط به این فکر کنیم که من الان با چیا روبروم، احتمالاً همون سوالایی رو میپرسم درباره چیزهایی که خودم میدونم، در صورتی که راهکارا ممکنه فراتر از دانسته‌های من باشه. این کاری که من میکنم اینه که معمولاً گفته های خودشون رو میذارم جلو چش خودشون، ساده‌شو بگم. چیزایی که خودشون میگن نور میتابونی بهشون. آره من میذارم جلو چش خودشون، بعد میگن نه من منظورم این نبود. میگم خب منظور چی بود؟ یه ذره زیادی هوشمندانه نیست؟ یعنی چی؟ یعنی که خودشون به خودشون مثل یه آینه نشون میدی، طرف دیگه نمیتونه شونه خالی کنه. دیگه من نیستم که به عنوان یه متخصص اومدم دارم یه پیشنهاد بهت میدم. خودتی و خودت. آره چون مسئولیت تغییر با توه. چون تو باید مالکیت کاری که میخوای انجام بدی رو به عهده بگیری. ببین مثل این میمونه که من الان میگم من بچه دارم، حالا یکی از دوستان میگفتش که من دخترم به دنیا اومد، میگم امین الان همه مثالاش میشه بچه. راست میگم چی کار کنم؟ من هر روز با بچه دارم سر کله میزنم، مثالام اینجوری میشه. ولی میدونی مثل این میمونه که من الان بچه دارم، بعد بیام میگم که برم یکی رو پیدا کنم، مرسی، برم یکی رو پیدا کنم بگم من تربیت بچه‌مو آوتسورس میکنم به تو. خب میشه؟ نه. اوکی. حالا میفرستمش فرض کن مهد کودک. یه کلاسی میره مهد کودک میره اینا. بعد یه رفتاری مثلا میبینم که درش شک گرفته. با این ذهنیت فرستادیش که اونجا داره تربیت میشه یا چی؟ همین دیگه. حالا من به شکل واقعی راستش اینو مثلا تو این روابطی که از طریق مهد کودکی مثلا بچه یه رفتار اشتباهی داشته که این رفتار مشخصا تحت تاثیر خانواده‌اش بوده، بعد مثلا پدر یا مادر اومده به مهد کودک گفته که تو چی کاره اینجا؟ من پول میدم به تو که اینو درست کنی دیگه. گفتم نه آقا نمیشه که تو گن بزنی تو بچه بعد پولشو بدی یکی دیگه درست کنه. نداریم همچین چیزی، قفل این مرحله. میدونی میخوام بگم که آقا من اگه بچه دار شدم، مالکیت نه به معنی اون تملک که هرچی من میگم، ولی اینکه این آدم باید در مسیر درستی پیش بره و من شرایطو فراهم باید بکنم با من دیگه. حالا من اگه یه جز دارم کار میکنم و مثلا چه میدونم اونر یه بیزینسی ام، مالک یه بیزینسی ام، اینو من در لایه مثلا بیزینس اونرام من کم ندیدم. مثلا میگه که ببین اینجا آدما دارن فلان کار میکنن و درست کار نمیکنن، تو بیا برو اینا رو درست کن. مثلا میمونه که تربیت مثلا بچه تو آوتسورس میکنه به یکی دیگه. نه، اون کسی که باید درست کنه تویی، من نیستم. من میتونم کمکت بکنم که تو قدم‌هایی رو برداری یا بفهمی چه قدم‌هایی رو بعد برداری یا مایندست تو تغییر بدی که بتونی یه سری مسائل رو حلش کنی. حالا تو مدیر عامل این شرکتی، تو مدیر ارشد این شرکتی، تو سی لولی یا مدیر میانی یا متخصصی، هر چی، مسئولیت تغییر با توه. تغییرم دادی، نتیجه های باحالم داد، مال توه. این یه بخشه مسیری که داره طی میشه، یه بخش پیدا کردنه راه حله اینه که خودت رو نسبت بهش مسئول بدونی، مسئول اجرا کردنش بدونی. چون تغییره تا وقتی که یک چیزی به سمت اجرایی نشدن نره، یعنی اجرایی فکر کنی. شاید یکیش اینه که من بپذیرم که یه مسئله وجود داره و رسیدن به این نقطه‌ای که حالا اینو از منظر یک مثلا مالک کسب و کار بگیم یا حتی از منظر زندگی شخصی بخوایم بگیم، رسیدن به این که من بتونم به تو بگم که من به نظرم اینجا مسئله دارم، یعنی یه میزانی از ترس و اضطراب باید رد کنم. اذعان به این که من الان یه مشکلی دارم کلاً کار سختیه. حالا تو از اینجایی نگاه کن که
من یه بیزینسی رو شکل دادم، اون هویت رو ساختم و اون هویت مثلا مدیر عامل بودن، به صاحب شکل کسب و کار، صاحب کسب و کار بودن، کارآفرین بودن، به شکل اجتماعی این فشار رو میذاره که تو اگه یه کسب و کاری درست کردی پس باید آدم پرفکتی باشی. یعنی من اینجوری فکر میکنم که بقیه دارن در مورد من اینجوری، پس من باید پرفکت باشم. طرف برمیگرده میگه چش بچه‌ها به منه. آفرین. و چش بچه‌ها به منه. ببین این که تو در پوزیشن لیدرشپ حتما رول مدل میشی، چون این ساختار جوامع انسانیه. این ما ساختار قدرت رو از جوامعمون نمیتونیم حل کنیم و آدم‌ها در جایگاه‌های قدرت متفاوتی هستن نسبت به هم. همونطوری که مثلا باز میرم سراغ بچه مثلا منو میبینه، من چه بخوام چه نخوام رول مدلشم. خب چون رفتارها و کارها بیشترین چیزی که داره میبینه منم دیگه، من و مثلا مادرش. بنابراین الگو برداری میکنه. میخوام بگم این یه چیز طبیعیه در انسان که من وقتی مثلا اون مدیر عامل رو میبینم اتوماتیک اون رو رول مدل میدونم. مشکل اینجا پیش میاد که من میدونم که من فرض کن مدیر عامل شرکتی ام، من میدونم که تو داری منو رول مدل میبینی، من حالا میرم به این سمت که تلاش کنم آدم پرفکتی باشم، هویت پرفکتی از خودم بسازم. هویت پرفکت یعنی من دیدگاه‌ها و نظرات ثابتی باید داشته باشم و باید اون تصویر رو نگه دارم. پس من عملا شغلم عوض شده. من شغلم دیگه رشد دادن این بیزینس نیست. من شغلم اینه که این تصویری که ساختم رو نگه دارم. پس باید متعصبانه رفتار بکنم. پس باید به دیدگاه‌هایی که یا ایده‌هایی که تو میگی بگم نه، یا اگه میگی بپیچونمش بیارم در ساید خودم، اینو تبدیلش بکنم به کلام خودم، بگم من گفتم. ببین داریم برمیگردیم سر نقطه اول یعنی اولین چیزی که در مورد خودت و کارت اشاره کردی، گفتی که من به عنوان متخصص ورود نمی‌کنم به مسئله. حالا به عنوان مشاهده‌گره که یه کلمه کلیدی بودش که در موردش حرف زدیم و الان حتی داری میگی که تو نباید بیفتی تو تله اون هویت‌هایی که داری، اون شخصیت‌هایی که داری و بعد بری سمت این که بچسبی به اون. باید رها کنی خودت رو هر بار به کمک اون تاریخچه از نو با مسئله مواجه بشی و بدون اونها بتونی ببینیش، تحلیلش کنی، درکش کنی، وارد دیالوگی بشی با خودت، با دیگران، تا بتونی حلش کنی، تا بتونی یک راه حل خلاقه براش پیدا کنی. ببین من نمیتونم از هویتام جدا بشم در عمل، چون الان این تو فرهنگ شرقی و ذهن و اینا، ذهن مبتدی رو میگن که تو در اولین برخوردت با پدیده ها تجربهات نابه، ولی در تکرار دیگه عادی میشه همه چی. مثل این میمونه که من الان وقتی میام تو این اتاق این دکورا و اینا رو نگاه میکنم، چقدر باحاله، چقدر شما جزئیات دارین، چقدر جذابه. ولی اگر احتمالاً این تعریف و توصیفی که من از این اتاق میدم و تو نداری، چون تو هر روز اینجایی. درسته. و اینا برای تو اینجوریه که اینا باید اینجایی که هستن باشن. این رفتن به فضای بدیهی شدنه. یعنی این ساختار اتاق الان برای تو بدیهیه ولی برای من نیست. ولی اگه من 20 بار دیگه بیام اینجا دیگه بدیهیه. بر همین مبنا من اون هویتی که دارم به عنوان مدیر، به عنوان پدر، به عنوان رفیق، به عنوان برادر، به عنوان بچه، من نمیتونم بگم من اینا رو میذارم کنار. حتی اون بیگینرز مایند یا اون ذهن مبتدی که میگه در فرهنگ شرقی اونو خیلی پروموت میکنه، من اینو نمیتونم صفرش کنم. حالا اینو من تست نکردم که مثلا بشینیم سالها مدیتیشن کنیم، بعد من اینو تست نکردم، نمیدونم اون تیکشو. ولی نکتم اینه، مسئله از اینجایی پیش میاد که من میگم خب بدیهیه که یه مدیر عامل باید همه مثلا نظراش درست باشه. بدیهیه که من به عنوان متخصص باید بهترین چیزها و مثلا توصیف‌ها یا سولوشن‌ها رو بدم. بدیهیه که من به عنوان یه پدر مثلا حق تعیین سرنوشت بچه‌مو دارم. بدیهیه که من به عنوان یه مرد حق تعیین تکلیف برای جنس زنو دارم و هزاران بدیهیات دیگه. مسئله از اینجا شروع میشه که من میگم بدیهیه که باید اینجوری باشه.
تمام حرف من از اول اینه که بدیهی نیست، چون این چیزی که من میگم بدیهیه در جهان تو جور دیگه ای داره تعریف میشه. چجوری طرفو به جایی میرسونی که متوجه بشه این چیزی که تا الان تا این لحظه فکر میکرده بدیهیه باید اینجور باشه بشکنه بریزه؟ مدیومش گفتگوه و شیوه اون گفتگو رویارویی با اون چیزیه که میخواد و پیامدهایی که باهاش روبرو میشه. چجوری این مواجهه رو با پیامدهایی که ممکنه داشته باشه برایش ایجاد میکنی؟ با همون سوال پرسیدنی که داشتی میگفتی؟ ابزارش پرسشه و ابزارش برگردوندن چیزایی که خودشون گفتن. یه بار توی سازمانی من جوری شروع کردم با همه حرف زدن، فکر کنم با 100 نفر گپ زدم. بعد تو صحبت‌ها شنیدم یه کلمه داره تکرار میشه. هر جا که یه مشکلی حل نشده و یه مسئله پیچیده شده، مثلا گفتم خب چرا این مسئله حل نشده؟ گفتن سازمان خواسته. سازمان یعنی شخص منظورشون بود دیگه. کلمه سازمان تصمیم گرفته. سازمان گفته این شکلی کار کنه. سازمان گفته اون شکلی کار نکنه. با اینا که گپ زدم یه روز یه جلسه گذاشتم همشون آوردم گفتم دمتون گرم مرسی من حرف همتون شنیدم. تو گفتگوهای شما کلمه سازمان خیلی تکرار میشد. و من سوالم اینه که سازمان کیه؟ گفتن ماییم. گفتم موافقم یه قراری با هم بذاریم. همین بعد به جای سازمان بگیم ما. خیلی فرق کرد. الان فکر کنم از اون ماجرا مثلا 8 سال 8-9 سال گذشته. احیانا اگه من برم تو اون جلسه، یعنی پیش اومده بود شاید همین 2 ماه پیش مثلا من یه جلسه باشون داشتم، یکی از اون آدمایی که همون زمانم بود یه موضوعی رو داشت مطرح میکرد و بعد کلمه سازمان رو گفت، یهو منو نگاه کرد گفت ما. گفتم حالا من قصدم این نبود انقدر ترسناک باشم، ولی آره همینه. این همون مسئولیت هست که داشتی در مورد صحبت میکردی یا؟ ببین یعنی با یه کلمه این که سازمان اینطوری خواسته داری از زیر بار مسئولیت جا خالی میدی که به عهده نگیری. آفرین. پس تو باید اونرشیپشو برداری. حالا تو گفتی چه جوری؟ من میگم ببین تو داری میگی سازمان. اصلا اون جلسه خیلی جالب بود چون گفتن منم بهشون یعنی گفتن خب ماییم، گفتم خب پس این به بعد بگیم ما. ولی بحث حالا انقدر سادم نبود دیگه. بله. به اینجایی مثلا رسید که خب یه تصمیمایی رو مثلا ما اگه بگیریم یا ما بخوایم بگیم اینجوری میشه، اینجوری باید باشه یا فلان فرآیند تغییر کنه، تبعاتش به خودمونم برمیگرده. خب خیلی شفافه. تو اگر میخوای از تبعاتش ممانعت کنی میتونی استعفا بدی بری. اگه نمیخوای مسئله رو حل کنی پس وایسا اینجا، چون عدم پذیرش مسئولیت یه موقعیت در واقع من دارم میگم که من تصمیم نمیگیرم تو برای من تصمیم بگیر. خب من باید با خودم شفاف باشم. این اجازه رو اوکی هم که تو برای من تصمیم بگیری، اگه اوکی هم که تو تصمیم بگیر من برم انجام بدم. اگه اوکی نیستم پس من تو تصمیم گیری مشارکت دارم و نه تنها تو تصمیم گیری که تو اجراش هم مشارکت دارم، یعنی در تجربهش هم مشارکت دارم. نمیتونم بگم که مثلا این بچه هر وقت قور میزنه بگم بچت، مثلا به مریم بگم بچت داره این کارو میکنه و هر وقت اون یه رفتاری از اون ور ببینه بچه تو میدونی، یعنی بچه وقتی بچه خوبه مال منه، وقتی بده مال توئه. نمیشه که. کاملا متوجه شدم. یه سوال کلی‌تر میخوام بپرسم. ما یه جورایی غیر مستقیم در مورد مسئولیت، پذیرش مسئولیت برای رسیدن به یه راه حل صحبت کردیم. در مورد اینکه با سوال پرسیدنه چند جای مختلف کمک میکنی هویت‌های مختلف رو ببینیم، تضادها رو متوجه بشیم، مسئولیت رو حتی متوجهش بشیم و به عهده بگیریم صحبت کردیم. خود این سوال پرسیدنه آیا متد خاصی داره که چطوری سوال بهتری بپرسیم؟ سوال درست یا غلط پرسیدن اهمیت پیدا میکنه. مثلا سوال کردن یعنی چی؟ چجوری ارزیابیش باید بکنیم؟ چجوری بهترش کنیم؟ در تئوری ما انواع پرسش داریم و مثلا پرسش‌های بسته داریم، پرسش‌های باز داریم. مثلا من ازت بپرسم حسین خوبی؟ این بازه دیگه. این نه، یه پرسش بسته است در واقع. یعنی تو میگی خوبم یا خوب نیستم. خب یک کلمه جواب این سوال بسته میشه. یا مثلا
چه خبر، امروز چیکار کردی، از صبح تو چه اتفاقی برات افتاد. این سوال بازه، به تو میگم شرح بده. اما معمولا بیشترین حجم فهم، درک و شناخت رو از سوالای باز دریافت میکنیم، نه از سوالای بسته. و به همین دلیلی که مثلا پرسشنامه هایی که میدیم یه موقعیتی رو ارزیابی بکنه عمدتاً سوالای بسته است. خب مثلا فرض کنین در رضایت مشتری یا رضایت کارکنان یه سری سوال میدیم به آدم، میگیم مثلا 1 تا 5 اینا رو ریت کن. به ما میگه که مثلا آدما راضی‌ان یا راضی نیستن، خوشحالن یا خوشحال نیستن، ولی نمیتونیم بفهمیم چرا. تو برای فهمیدن چرا یا برای فهمیدن کانتکست یا بستر به قصه ها احتیاج داری. از نظر من سوالای خوب سوالاییه که قصه ها و روایت ها رو میاره بیرون. و تو اگه قرار قصه ها و روایت ها رو بیاری بیرون، پرسش در واقع یه ابزار 2 لبه یا چند لبه است، چون من میتونم با پرسش تو رو بذارم سکنج دیوار و بازخواستت کنم، یا با پرسش میتونم دعوتت کنم که ماجراها رو تعریف کنی. و تو اگه بذارمت سکنج دیوار با اولین سوال، تو میری تو موضع دفاعی. حالا خیلی سوال مثلا بدیهی سکنج دیواری اینه که چرا این کار کردی؟ این سوال بازخواستیه دیگه. حالا در لحن، در نوع پرسش بازخواست دارم میکنم. بعضی وقتا یه سوالی میپرسم که یا آدما از هم یه سوالایی میپرسن که جواب مثبت و منفیش تهش به فنا رفتنه. دیدی مثلا چرا دیر اومدی؟ دلیل واقعیشو بگم یه جور یه اتفاقی میفته. دلیل مثلا هر جوری این سوال جواب بدی تو، ولی اینا تیغ 2 لبه که داری میگی، اینا عمدتاً فرم بازخواستی داره. یعنی انگار ما میریم در نقش بازپرس که یک حقیقت مطلقی رو کشف کنیم. ولی تو اگه میخوای سوال خوب بپرسی، سوالای خوب سوالایی هستن که قصه ها، روایت ها و تجربه ها رو بیرون میکشن، با این پیش‌فرض که حقیقت مطلق وجود نداره. چیزی مطلقاً درست نیست. چون اگه من دوباره به اون حقیقت مطلق، یعنی حقیقت مطلق میتونه همین باشه که چیزی که من میدونم درسته دیگه، یعنی من به شکل مطلق یه سوالی از تو میپرسم که تو ماجراشو شرح میدی، ولی چی دارم میشنوم؟ من چیزی که دارم از تو میشنوم اینه که گفته ها تو دارم با دانسته های خودم مقایسه میکنم. عملا خودمو کردم یه شابلون درست، تو رو دارم میذارم توی این شابلون، هر جا از اون چارچوبی که من تعیین کردم بزنی بیرون، پس تو غلطی، پس روایت تو معتبر نیست. ولی اگه ما این فرض بریم به این سمت که واقعیت در تعامل، در ارتباط و در گفتگو ساخته میشه، اون وقت من میتونم روایت تو رو درست بشنوم. میخوام یه مثال ساده بزنم. کوه از نظر تو چیه؟ روایت کوه برای تو چیه؟ زوایای مختلف میتونم نگاش کنم دیگه. نمادی مثلا بخوام ببینم، برای من یه تعریفی داره، به عنوان حسینی که دوست داره بره ماجراجویی کنه، کمپ بکنه، یه جور دیگه ای معنا پیدا میکنه. از یه زاویه دیگه به عنوان یه کوهنورد بخوام باهاش مواجه بشم، یه شکل دیگه ای میشه. دقیقاً. حالا همین سوال رو بریم از شرپاهای پای قله اورست بپرس. ازشون بپرسیم کوه برای تو چیه؟ محل درآمده. اگه من تو این باور باشم که کوه مطلقاً نماده، یا تو این قالب ذهنی باشم که کوه مطلقاً یک جاییه برای مثلا پول در فتح کردن یا پول در آوردن، روایت تو رو از کوه میشنوم، ولی بهت میگم نه، غلطه. چرا به کوه داری مثلا یه جایی برای کمپ کردن؟ آدم چرا باید خودش اینقدر عذاب بده، نمیدونم یه سری صخره رو بگیره بره بالا که باید کمپ کنه؟ به نظرم احمقانه است. و تو این دیالوگ هر واقع من چی کار دارم میکنم؟ من روایت تو رو گرفتم، ولی گرفتم که با روایت خودم تطبیق بدم، پس چون با مال من درست نیست پس تو غلطی. یعنی من اینجا چارچوب ذهنیم اینه که یک حقیقت مطلق وجود داره و من به اون دسترسی دارم، تو نداری. بنابراین ما وقتی در مورد پرسش صحبت میکنیم،
به نظر من پرسش مهم اینه که روایت ها، قصه ها، تجربه ها، ماجره ها رو بکشه بیرون با این فرض که قصه تو قصه توه و قصه من قصه منه و من میتونم قصه تو رو بشنوم، بخونم و ببینم ازش چی میفهمم و اون چیزی که فهمیدم رو دوباره برگردونم بهت. بدون اینکه خودم و هویتم و تاریخچه‌مو هم دخیل کنم. تاریخچه‌م حتما تو پروسس کردن اون قاطی میشه. خب به خاطر همین میگم برگردونم بهت. چون تو هر چیزی که میگی میره تو تاریخ من یه دوری میزنه. مثلا اینو اگر فرض کنی ظرفه رو نذاشته بودی اینجا و این ترکیب اینجا وجود نداشت، من اینو میدیدم یا شاید خیلی از آدما میگن اصلا دادگاهه. خب اینجا یه اتفاقی میفته. من میتونم مطلقاً به این باور برسم که اینجا دادگاهه یا بهت بگم حسین این شبیه دادگاه، قرار کاری بکنیم. در واقع من دارم برداشتم و به تو میگم و این امکان رو باز میکنم که تو روایت تو بگی. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که این شکل در تاریخچه من ثبت شده با دادگاه و اگه من رو این قطعی وایسم احتمال خطام زیاده. بنابراین لطفی که باید به خودم بکنم اینه که این شبیه اون چکشی است که تو دادگاه میزنن. برنامه چیه؟ و بذارم تو توضیح تو بدی. همین یه سوالی بر من پیش اومد. جایی هم ممکنه تو عمدن کاری کنی که یک زاویه دیگه با یک هویت دیگه مسئله رو نگاه کنن، با سوال پرسیدن این کار رو انجام بدی؟ یه چالشی بود بین 3 دپارتمان و اپروچ هر کدوم از اینا این بود که اون مسئله‌ای که باید حل بشه اول منافع خودشونو ببینن. خب من به عنوان یه مشاهده‌گر بیرونی دارم این الگو رو میبینم و میفهمم که توی این چارچوب صحبت کردن احتمالاً ما رو به نتیجه نمیرسونه، چون ما همشون تو وضعیت دفاعی و تو وضعیت اینکه فقط منافع خودشون رو حفظ کنن میمونن. بنابراین من باید ببرمشون به جایی که بتونن یه تصویر مشترکی بسازن، بتونن یه نقطه توافقی، یه اشتراکی یه جایی پیدا بکنن. اینجاها ممکنه من سوالای در واقع جهت داری بپرسم، ولی اگر رسیدم به اون نقطه اشتراکی، حالا قدمای بعدیشو باید چی کار کنیم دیگه، من معمولا اینجا چیزی تزریق نمی کنم. میذاری از خودشون بیاد بیرون. به خاطر اینکه تو یه جاهای گیر کردی که خودت هم متوجه نیستی توش گیر کردی. اینجا خیلی خوبه که یکی باشه دیگه که بکشتت بیرون. الان پات تو گله، یه دقیقه بیا بیرون و تو اگه اومدی بیرون میتونی حالا قدمای بعدی رو برداری. باز من این توصیفایی که میکنم خیلی مطلق نیست، چون مثلا فرض کن توی مجموعه‌ای که من چند ساله باهاشون کار میکنم، اونا اون هویت یا پوزیشن منو دیگه مثلا اینجوری میبینن که رو فلان موضوعا امیر ریفرنسه، بریم پیشش صحبت. یعنی ما از اون مرحله اول دیگه رد شدیم. اینجا دیالوگا راحت‌تر میشه. اما میپرسن مثلا ما الان این مسئله رو داریم، به نظرت چیکار کنیم؟ من تو این کیسا مثلا جواب میدم، میگم ببین من به نظرم میاد این کارو بکنیم، ولی از 2 زاویه دیگه هم نگاه کنیم، بریم با فلانی هم حرف بزنیم، بریم از مثلا منظر فلان دپارتمان هم نگاش کنیم. یعنی من باز قطعیت رو نمیذارم، ولی چون منم بخشی از تاریخچه مثلا اون سازمانه شدم، چند سال باشون کار میکنم، آدما رو میشناسم، فرآینداشو میشناسم، اتوماتیک منم صاحب نظر میشم توش. و خود همینم داره کماکان یه ریسکه، چون تو میافتی تو اون پروسه و ممکنه دیگه تو هم خیلی نتونی به مسائل نگاه بکنی. بریم یه جنبندی داشتش، یه مروری کنیم ببینیم اصلا من چیزایی که برداشت کردم درسته غلطه چجوریه. شخص امیر مهرانی چه مدلی خودش رو خلاق‌ترین حالت ممکن خودش میکنه. متوجه شدیم جاهایی که میتونه حواس پرتیا، نویزا، سر صدای بیرونی رو قطع کنه، این اتفاق براش میفته. تو مثالی که زدی گفتی توی کافه های شلوغ این اتفاق رو داری تجربه میکنی. در کنار اون اصلا وارد توصیف موضوعی شدی به اسم فضای سوم. فضاهایی که ما ممکنه برای خودمون خلق کنیم که توی اونها شخصیت‌های مختلف بگیریم برای
کارایی‌های خاص ازشون استفاده کنیم. مثالی که زدی، مثلا گفتی توی خونت یه مبل خاصی داری که اونجا جاییه که تو میتونی مطالعه داشته باشی. یک شرایط خاصی رو باید فراهم کنی تا اونجا بتونی خروجی خاص خودت رو داشته باشی. یا در مورد مثلا اون میز کار توی خونه خانم تینا، خونه سابق خونه پدریشون برامون گپ زدی. یعنی داری میگی که آدم با تعریف کردن کاربردهای مختلف، کاربریهای مختلف برای فضاهای مختلف میتونه ذهن خودش رو آماده کنه برای اینکه وارد فرایند خلاقه بشه. از طرفی گفتی این فضای بیرونیشه، برای اینکه بتونی سریعتر درونت رو هم برسونی به اون نقطه، میای نگاه میکنی میبینی بخوای چیکار کنی. مثلا گفتی برای اینکه اون شخصیت نویسنده خودت رو روشن کنی، نوشتن خلاقه خودت رو روشن کنی، میری شروع میکنی متنای پاموکو میخونی، دراسو میخونی، چون اونها تازه میشه استارت زننده موتور خلاقه نوشتن تو. یک چیز جالب دیگه هم که بهش اشاره کردی برای من خیلی جالب بود، این بود که شرایط روحی روانی تو توی میزان عمیق‌تر شدن فرآیند خلاقت داره کمک میکنه. جاهایی که به قول خودت یک مقدار غمگین‌تر هستی، میری سمت این که خیلی درونی‌تر و عمیق‌تر با موضوعات مواجه بشی. جاهایی که سرخوشی داری، حال خوب داری از یه جنس سطح‌تر و روتر پیش میری باهاش. یک جایی که تخصصی تره به جای اینکه احساسی تر باشه. اینا رو همه رو هل دادیم کنار، گفتیم حالا ببینیم توی اصلا حرفه مشاوره تو چطوری داری میری سمت اینکه راهکارهای خلاق توسعه بدی. چند تا موضوع کلیدی رو بهش اشاره کردی. اولین چیز این بود که من به عنوان یک مشاور وقتی میخوام وارد جلسه‌ای بشم، وارد پروژه‌ای بشم، شخصیت خودم به عنوان یک متخصص، به عنوان یک دانای کل رو میذارم کنار، پارکش میکنم بیرون و میرم تا کمک کنم گفتگویی شکل بگیره که اول از همه متوجه بشم موضوع چیه، مسئله چیه. اجازه دارم اینجا یه نکته ظریفی اضافه کنم. 100%. این جمله‌ای که من گفتم الان خیلی جالبه دیگه، همین پروسه. ببین اون چیزی که من گفتم و تو به من برمیگردونی، بعد من میگم الان یه تبصره دارم روش. من متخصص این کاری که انجام میدم هستم احتمالاً تا میزانی. فرض کن که یه نفری میخواد بیاد حالا به عنوان متخصص برندینگ، یعنی میخوام بگم از سمت مخاطبی که الان این صحبت میشم، میخواد بگه که خب پس اصلا برای چی منو دارم میبرم؟ منو دارم میبرن که اون مسئلهشون حل کنم دیگه. با من قرارداد میبندن، مثلا برند شرکتو من باید برسونم به یه نقطه. اصلا منو میبرن که من متخصص این کارم، من اونو حلش کنم. پس این حرفی که مثلا امیر مهرانی داره میزنه یعنی چی؟ خیلی دوست دارم اینو هی هایلایتش میکنم. حتما تو متخصص اون کاری، خب بخشی از این تخصصت شاید اصلا. تخصص این که تو میدونی برند چجوری باید مثلا فرم بگیره، شکل بگیره، نمیدونم بره دیزاین بشه، چه لنگویجی داشته باشه، اون نیست که باعث میشه پروژه تو به ثمر برسه. شیوه ارتباط تو با آدم هاست که باعث میشه پروژه تو به ثمر برسه. پس تو متخصص حوزه برندینگ، حوزه نمیدونم مدیا، حوزه پی آر، حوزه سافت‌ور و هر چیز دیگه هستی. ولی مثلا تو به عنوان متخصص برندینگ اگه بیای تو شرکت من، مثلا رنگ و نمیدونم اون هویت برند من میبینی، بعد میگی چه چیز افتضاحیه که شما درست کردین، اصلا این غلطه. من اینو دارم اینجوری میشنوم، دارم میگم که من اینو اینجوری میشنوم، اون حرفی که تو ممکنه بزنی. تو داری به من میگی که تو آدم بیشوری هستی و نمیفهمی و رفتین گند زدین. حالا وایسین کنار، من بیام این گندتون رو جمع کنم. من ترغیب نمیشم اینجا با تو کار کنم. من وقتی تو رو آوردم میدونم مسئله دارم، ولی نیاوردم که تو منو تخریب کنی که. فهمیدم. خب بذار الان اینطوری گفتی، من یه جور دیگه ای به ذهنم رسید.
من متخصص هستم. من متخصص برندینگ سازمان تو هنوز نشدم. آفرین. تخصص کلیمو دارم ولی دقیقا. برای اینکه بخوام بیام سمت اینکه مال تو بشم باید بیام تخصصه رو بذارم بیرون، با کنجکاوی، با مشاهده‌گری وارد بشم، دیالوگ برقرار کنم، فرصت دیده شدن و شنیده شدن به شماها بدم تا راهم بدید تو جمع خودتون، تا بتونیم به عنوان یک سری آدم همسطح با مسئله مواجه بشیم. اگر نگرانی وجود داره که این بیرون اومده میخواد بیاد به ما دیکته کنه باید چی کار کنیم، این حل بشه بره. دقیقا. برای همین یه نکته جالبی رو گفتی. برای رسیدن به این نقطه یکی از لازمه ها اینه که با اون افراد کلیدی توی اون جلسه ارتباطات فردی هم ساخته بشه، نگرانی هاشون شنیده بشه، دقیقا. دستاوردهاشون دیده بشه، تا وقتی که همه دور هم کنار میز جمع شدیم من اون نهره خروجی و عامل خروجی دیگه محسوب نشم، بخشی از اون جمع بشم. حالا تازه رسیدیم به یه موضوع جذاب‌تر. گفتیم حالا این تک تک این آدم ها هویت دارن، جایگاه دارن، مسئولیت دارن، ولی لزوماً این نیست که هر کدومشون یک هویت داشته باشن. هر انسانی تو زندگی خودش با توجه به مسئولیت‌هایی که داره هویت‌های متعدد مختلفی داره که اینها جدا و تفکیک شده نیستن، در هم تنیده شده و متأثر بر روی همدیگه هستن. نگاه من به عنوان یک پدر، به عنوان یک همسر، به عنوان یک مدیرعامل متوجه این میکنه من وقتی که میخوام با نیروی کار خودم به عنوان مدیر تقابل داشته باشم حس پدرانه نسبت بهش داشته باشم. برای همین رفتار من، مدل نگاه کردن من متفاوت میشه. در مورد این صحبت کردیم که تو این جایگاه با سوال پرسیدن‌های مختلف، سوال‌هایی که جوابش از جنس رواییه، اگه اشتباه نکنم جوابش بازه، بسته نیست. دقیقا. تو کمک میکنی تا بتونی هم افراد رو متوجه اون به قول معروف هویت کنی، هم متوجه زاویه دیدشون نسبت به مسئله کنی، هم خودت شناخت عمیق‌تری از اون آدم‌ها پیدا کنی در مواجهه با مسائل مختلف. حالا این شناخته به چه دردت میخورد؟ چون گفتی یک بخش اعظم کار من اینه که بیام اون موضوع رو، اون مسئله رو از تو دل صحبت‌های خود اون آدم‌ها با نشون دادن و تمرکز روی چیزهایی که خودشون دارن میگن ببرم سمت تولید راه حل. اینجا یک چیز دیگه‌ای هم ما در موردش صحبت کردیم که خیلی به نظر من جالب بود. این که با طرح پرسش مسئولیت رو آدم‌ها بتونن بپذیرن، آگاهیشون رو، مشاهده‌گریشون رو داشته باشن، حالا بیان بر عهده بگیرن. و این مسئولیت نباید صرفاً از جنبه این باشه که بله من مسئولم فلان بیسار. باید ببری سمت این که مسئولیت اجرایی شدن هم بتونن ببینن. فقط مسئولیت تصمیم گیرنده بودن نیست. حالا من مثلا این مشکل رو دارم، احتیاج دارم تغییر اتفاق بیفته، این تغییره روش و راه اجراش از این سمته. چون خیلی ماجرا تغییر میکرد و نگاهه و مسیره و جایگاهه عوض میشد. توی مثالی که مثلا زدی این بود که فلان سازمان جاهایی که میخواستن تصمیم بگیرن میگفتن سازمان داره تصمیم میگیره. خب با یک تغییر روی کرد ما سازمان رو تبدیل به ما کردیم، مسیر اصلا به کل تغییر کرد، عوض شد. یک بخش صحبت هامونم در مورد این موضوع بود
که ما آیا میتونیم بگیم به صورت فردی تک نفره دارم مواجه میشم با مسئله و حلش میکنم؟ که کامل برام باز کردی. اصلا ما همچین چیزی به عنوان این که ما فردی داریم مواجه میشیم رو نداریم. برگشتی به همون هویت پیچیده در تاریخچه هر کدوممون که بخشای مختلفی از تجربه زیستمون رو داره میاره توی نگاه کردنمون به موضوعات، توی تصمیم گیریامون، توی مدل نگاه کردن و تحلیل کردن و درک و دریافتمون از اتفاقات. اینجا یک چیز جالبی رو طرح کردی و اون این بود که در جایگاه‌های مختلف بتونیم یک موضوع واحد رو بهشون نگاه کنیم. بهش نگاه کنیم، تحلیلش کنیم، برداشت کنیم. و یک چیز اساسی هم اینجا بهش اشاره کردی، اینکه چیزی به عنوان اینکه راهش اینه، روشش اینه، درستش اینه نباید تو این جایگاه داشته باشیم. این روش من برای حل این مسئله است، برای درکشه. و اگر بخوای بری سمت این که روش‌های دیگر رو تجربه کنی و ببینی، میتونی با تغییر دادن نقشه، با سوال‌های طرح کردن که بتونه ذهنیت بده، جهت بده، تو کاری کنی که راه حل‌های دیگه، خلاقیت از جنس‌های دیگر رو تجربه کنی. فکر می‌کنی چیزی بخوای به اینها اضافه کنی در مواجهه با یک موضوع، مسئله که احتیاج به توسعه و پیدا کردن و تولید یک راه حل خلاقه داره؟ خیلی موضوعهای مختلفی حتی تو ذهنم میاد که احتمالاً دوباره بخوایم باز کنیم چند راند دیگه باید بریم. ولی الان که زحمت کشید و مرورش کردی، این خودش یه تجربه است دیگه. یعنی من مثلا نمیدونم چقدر، 1 ساعته، چقدر 2 ساعته حرف زدم و تو الان کاری که کردی این بود که منو در برابر حرفهای خودم گذاشتی. بعد از اون من یه گفتم ببین، من نسبت به این چیزی که میگم مسئولم، پس من متخصص نیستم. ممکنه من الان دیتکتش کردم، شناساییش کردم، حالا ممکنه که سایی دیگه هم یه چیزای دیگه شناسایی کنم. این خودش اصلا همون حرفی بود که داشتیم ما هم میزدیم، یعنی همون چیزی بود که من میگفتم. یه نکته دیگه برگردم به موقعیت اول، چون موضوع فضا و فضای سوم در واقع به شکل جالبی مطرح شد. یعنی خود منم مثلا اونجوری تو ذهنم نبود این موضوع و مرسی چون باعث شد، به من کمک کرد که منم یه پترنی رو نگاه بکنم. الان می‌خواستم اونو پررنگ‌ترش کنم که بگم ما به فضاهای مختلف برای گفتگوهای متفاوت احتیاج داریم. تجربه من میگه که همه مسائلی که در چارچوب سازمانی یا حتی در زندگی شخصی هم به نظرم همینه، همه مسائلی که تو توی سازمانت داری تو اتاق جلسات سازمانت حل نمیشه. بعضی وقتا باید باشین برین تو کافه سر کوچه‌تون بشینین و حرف بزنین. شکوندن فضای داره چی کار میکنه با آدما؟ استیت ذهنیمون رو عوض میکنه، چون اون اتاق جلسه لینک شده با محل تعارض و دعوا. من اگه میام اینجا بعدم موازمه، برو بشین توی کافه. اینجا مثلا اون شخصی که مسئولیت خدماتو داره مثلا پذیرایی همیشگی رو میکنه، فرض کن تو اون اتاق جلسه، پاشو برو توی کافه بشین، پاشو برو توی رستوران، پاشو برین یه جا قدم بزنین با هم، پاشین با هم برین استخر، با هم نمیدونم برین کوه، راجع به کارم حرف نزنین اصلا. ولی این فضا رو میشکونه. یا تو زندگی شخصی من مثلا حتی تو روابط شخصی فکر میکنم یه وقتایی صحبت‌های مهم رو از خونه باید ببریم بیرون، ببریم توی جای دیگه. کیارستمی ماجرا میگه، ازش میخوندم، گفت موقعیت ماشین براش خیلی جذاب بوده. حتی فیلم تو فیلم هم هست. آره تو فیلم ما میبینیم مثلا موقعیت ماشین و برای من خیلی جالب بود، چون کیارستمی دقیقا میگه که به مهمترین حرفای آدما تو ماشین زده میشه و مهمترین اتفاقا تو ماشین میفته. و یه جایی فکر میکنم ازش پرسیدن که مثلا تو ترافیک اذیتت نمیکنه؟ گفتن نه دیگه، چون من همه اونایی که دارم
تو ذهنم بوده رو اونجا جایی که میتونم همه اینا رو مرور کنم، میتونم مثلا کوزی کورنرش تو ماشین بوده. آره. این به نظرم این شکوندن فضا یا این جرأت شکوندن فضا مسئله مهمیه و من الان میبینم که شرکت‌ها مثلا تو به لحاظ معماری حتی دارن تلاش میکنن که مثلا کافه داشته باشن، نمیدونم روف گاردن داشته باشن، اینا که خیلی فوق‌العاده است، ولی باز و در عین حال نیاز به بیرون رفتن و برگشتن رو الزاماً برطرف نمیکنه و این بیرون رفتن و برگشتن به نظر من در زندگی موضوع مهمیه. من از صبح از خونم میام بیرون که برگردم، من میام اینجا که برم و خروجم از استودیوی تو ورود به یه موقعیت دیگه است. ما در تمام زندگیمون از این ورود و خروجا داریم. بنابراین من برای اینکه بتونم با تو یه گفتگوی عمیقی داشته باشم از یک موقعیت، حالا این فضای فیزیکیه یا از دیالوگ بدیهی شده عادی که با تو داشتم، باید از این خارج بشم که بتونم دوباره وارد بشم. مکانیزم دنیاست به نظرم، یعنی یک برهم کنش مستمر و برای من جذابشون تو معماری این خیلی بروز داره. من مثلا این خونه رو اینجوری میسازم و این خونه منو تعریف میکنه. خیلی طولانی شد ولی یاد پدر بزرگم افتادم. پدر بزرگ من آدم عجیبی بود، نظامی بود و مثلا زمان شاه بازنشست شده بود و اینا، بعد اومد واسه خودش یه کارهایی میکرد، یه زمینی گرفت قرار شد خونه بسازه سال 60 نمیدونم شاید 2-3 اینا. بعد کلا به سیستم مهندسی اعتقادی نداشت، یعنی این خونه رو همینجوری تو اون زمینی که داشت همینجوری آجور چید اومد بالا. ما که اون موقع کوچیک بودیم نمی‌فهمیدیم، ولی خونه اصلا معماری خونه اینجوری بود. شما در ورودی کوچه رو که باز می‌کردی همین روبرو در سرویس بهداشتی بود. خب. یعنی اگه یکی همزمان از کوچه داشت میومد و یکی از سرویس میومد بیرون، تا ته کوچه میفهمیدن که فلانی الان از توالت اومده. و بعد با ذهنیت قدیم مثلا اون احتمالا تو فکرش این بوده اگه مثلا بیرون باشم تنگم گرفته باشه نمیدونم چرا، واقعا نمیدونم چرا. و بعد مثلا پشت این سرویس بهداشتی همون بود، بعد پنجره‌ای که برای همون گذاشته بود که مثلا بخاره بره تو آشپزخونه باز میشد. یعنی میخوام بگم منظر معماری همینقدر عجیب و شاید داغون. و بعد یه فضای مثلا یه زمین 300-400 متری رو کرده بودش 2 تا اتاق، کلن یه اتاقش انقدر بزرگ بود که ما با پسرخالا و دخترخالا قشنگ فوتبال بازی می‌کردیم. یعنی واقعا برامون زمین فوتبال بود. یه اتاق کوچیک‌ترم بود. حالا مثلا اگه اونجا بودیم به اصطلاح همه خیاری و ساندویچی همجوری از این سر سالن تا اون سر سالن می‌خوابیدن. و چیزی که الان یادم میاد به خاطر اون پنجره حموم، به خاطر جایی که سرویس بهداشتی بود و رو به در ورودی بود و به خاطر مدل اون اتاقا، رفتارهای آدما تو اون خونه متفاوت منطبق شده بود با اون فضا. یعنی کسی که می‌خواست از در سرویس بهداشتی بیاد بیرون، اول چک میکرد ببینه که در باز نباشه، یه وقت تا ته کوچه مثلا ببینن داره. میدونی یه رفتارهای ریزی رو شکل داد و این به نظرم خیلی موضوع قابل توجهی در زندگی. یعنی برای من یک جور سمبل تأثیرپذیری از محیط و محیط فیزیک و روابط، یعنی لوکیشن و روابط برای من تعریف میشه و تو از اینا تأثیر میگیری، تو رو تعریف میکنن، میسازن و تو هم میسازیش. خیلی خیلی نکته جالبی بود. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ چه سوال خوب میپرسم. الان اینجوری هم که من همیشه سوال میپرسم، الان مورد پرسش واقع شدم. و خیلی صادقانه اگه بخوام بگم، من با یه ترسی روبروم و اون ترس اینه که انگار کارم و این مسیری که اومدم باعث شده که اون آدمایی که باهاشون در ارتباطم یه مثلا وزنی به نظرات من بدن.
که این خودش ترسناکه. یعنی این شانس این که تو رو تبدیل بکنه به حقیقت مطلق خیلی بالاست. به نظرم اگه حواست به خودت نباشه دست میری. اما ترسم اینه که این کارم و این چیزهایی که من بهش فکر میکنم باعث بشه که تارا دخترمو نشنوم. دوست دارم اینو بدمش به تارا. الان 4 سالشه، ولی شاید این ویدیو رو یه روزی در سالهای بعد دید و دوست داشتم از الان بگم که من از الان دستام بالاست. اگه یه جایی بایدی گفتم و حواسم نبود بیا با هم حرف بزنیم. و تقدیمش میکنم به آدمایی که شاید یه نوعی از این ترس مطلق بودن دارن. امین مرسی واقعا. مرسی دم شما. خیلی چسبید. دست درد نکنه واقعا. مرسی. همونطور که دارید میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. ازتون میخوام تا ما رو دنبال کنید، خانواده و کامیونیتی که ساختیم رو بزرگتر کنید. چرا که هدف ما تبدیل شدن به یه برنامه بین‌المللیه. بزرگتر شدن ما کمک میکنه تا بتونیم از مهمونهای بین‌المللی هم دعوت کنی تا توی این برنامه حضور داشته باشن. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون.